در دنیای قرون وسطی امپراتوری‌هایی به وجود آمدند که هنوز آثار آنها در تاریخ باقی مانده است. این امپراتوری‌ها با قدرت و نفوذ خود تاریخ و فرهنگ مناطق وسیعی را شکل دادند. از امپراتوری‌های بزرگ و شناخته شده تا امپراتوری‌های کمتر شناخته شده، هر یک داستانی منحصر به فرد دارند که ارزش بررسی و مطالعه را دارند. یکی از این امپراتوری‌های جذاب و کمتر شناخته شده، امپراتوری خضرهاست. خضرها با تاریخ و فرهنگ غنی خود، یکی از مهمترین امپراتوری‌های آسیای مرکزی بودند که تأثیرات عمیقی بر منطقه و حتی فراتر از آن داشتند. این مردم که از آسیای مرکزی آمده بودند، در قرون 8 تا 10 میلادی حکومتی عظیم را بنا نهادند که تأثیرات شگرفی بر تاریخ منطقه و حتی جهان داشتند. امپراتوری خضرها با قدرت نظامی و دیپلماسی خود توانستند روابط تجاری و فرهنگی گسترده‌ای با دیگر امپراتوری‌ها و ملت‌ها برقرار کنند. امروز ما به سراغ یکی از بزرگترین اسرار تاریخ می‌رویم: سرگذشت خضرها. این امپراتوری باستانی که در قلب آسیای مرکزی قرار داشت، هنوز هم برای محققان و تاریخ نگاران پر از رمز و راز است. با ما همراه باشید تا به بررسی دقیق‌تر این امپراتوری بپردازیم و از اسرار و داستان‌های جذاب آن پرده برداریم. خضرها یک قبیله ترک زبان بودند که در شرق اروپا و بخش‌هایی از آسیای مرکزی زندگی می‌کردند. این قوم در طول تاریخ خود نقش مهمی در تحولات منطقه‌ای ایفا کردند. در قرن 7 میلادی آنها شروع به تشکیل یک امپراتوری بزرگ کردند که به یکی از قدرت‌های مهم منطقه تبدیل شد. مرزهای این امپراتوری از کوههای قفقاز تا سواحل دریای سیاه و دریای خزر گسترش یافته بود. این گستردگی جغرافیایی به آنها امکان کنترل مسیرهای تجاری مهم را میداد. خضرها در تاریخ به دلیل موقعیت جغرافیایی خود که میان دو دنیای متفاوت قرار داشتند، اهمیت زیادی داشتند. این موقعیت به آنها اجازه میداد تا نقش واسطه‌ای بین شرق و غرب را ایفا کنند. آنها میان دنیای مسیحی اروپا و دنیای اسلامی در حال تبادل فرهنگی و تجاری بودند. این تبادلات نه تنها به ثروت و قدرت خضرها افزود، بلکه به گسترش دانش و فرهنگ در سراسر منطقه کمک کرد. خضرها با ایجاد روابط دیپلماتیک و تجاری به یکی از مهمترین پل‌های ارتباطی بین تمدن‌های مختلف تبدیل شدند. اما یکی از مهمترین ویژگی‌های خضرها پذیرش دین یهودی در اواسط قرن 9 میلادی بود. این تصمیم به شدت بر تاریخ و فرهنگ آنها تأثیر گذاشت و باعث شد که خضرها به عنوان یکی از معدود اقوامی که به یهودیت گرویدند شناخته شدند. به طور شگفت‌انگیزی حاکمان خضر تصمیم گرفتند که به یهودیت بگروند. این تغییر دین نه تنها بر زندگی روزمره آنها تأثیر گذاشت، بلکه روابط سیاسی و اجتماعی آنها را نیز تغییر داد. برخی معتقدند که این تصمیم به دلیل موقعیت استراتژیک و ملاحظات سیاسی بوده است. خضرها در منطقه‌ای قرار داشتند که بین امپراتوری‌های مسیحی و مسلمان قرار داشت و این تغییر دین می توانست به آنها کمک کند تا از نفوذ این دو قدرت بزرگ دوری کنند. آنها می‌خواستند خود را از دنیای مسیحی و مسلمان جدا کنند و استقلال بیشتری پیدا کنند. این تصمیم به آنها اجازه داد تا هویت فرهنگی و مذهبی خود را تقویت کنند و از فشارهای خارجی کاسته شود. با این حال تغییرات مذهبی در میان خضرها یک پدیده بی سابقه در تاریخ بود. این تغییرات نه تنها بر جامعه خضرها تأثیر گذاشت، بلکه بر تاریخ منطقه و روابط بین المللی نیز تأثیر گذار بود. پژوهشگران همچنان به بررسی این دوره مهم تاریخی ادامه می‌دهند تا به درک بهتری از دلایل و پیامدهای این تغییرات دست یابند. پذیرش یهودیت نه تنها یک تغییر دینی در سطح حکومتی بود، بلکه تأثیر زیادی بر فرهنگ، سیاست و روابط خارجی آنها داشت. در آن زمان خضرها یکی از معدود مللی بودند که دین یهود را به عنوان دین رسمی خود پذیرفتند و جامعه یهودی در داخل امپراتوری خضر به ویژه در مرکزیت آن یعنی آسیب رشد و شکوفا شد.
خضرها در روابط خود با دیگر امپراتوری‌ها همچون امپراتوری روم شرقی، بیزانس و دولت‌های اسلامی تأثیر زیادی داشتند. آنها به عنوان میانجیگر میان این دو تمدن عمل می‌کردند و مسیرهای تجاری مهمی را اداره می‌کردند. در برخی از مواقع خضرها با بیزانس در جنگ بودند، اما در مواقع دیگر این دو امپراتوری به همکاری‌های تجاری و نظامی نیز می‌پرداختند. آنها همچنین با دنیای اسلامی روابط نزدیکی داشتند. با توجه به موقعیت جغرافیاییشان، خضرها به عنوان یک میانجی مهم در تجارت و تعاملات فرهنگی میان مسلمانان و مسیحیان به شمار می‌رفتند. برخی منابع تاریخی نشان می‌دهند که آنها با امپراتوری عباسیان در عراق نیز روابط دیپلماتیک داشتند. اما این امپراتوری بزرگ که روزگاری از قدرت و شکوه برخوردار بود، در نهایت دچار فروپاشی شد. در قرن دهم میلادی، خضرها با حملات متعدد از سوی روس‌ها و دیگر قبایل ترک روبرو شدند. با حمله و تسخیر آخرین پایتخت خضرها، آلباج، امپراتوری خضر برای همیشه از نقشه جهان ناپدید شد. سقوط خضرها به معنای از بین رفتن یک تمدن نبود، بلکه فقط به معنای پایان یک دوره بود. امروزه تحقیقات تاریخی و باستانشناسی همچنان در حال کشف جزئیات جدید از این امپراتوری فراموش شده است. با وجود نابودی امپراتوری خزر، میراث فرهنگی و تاریخی آنها هنوز هم در بسیاری از منابع و مطالعات مدرن باقی مانده است. در قرون وسطی، نوشته‌ها و نامه‌های خضرها به عنوان یکی از منابع تاریخی مهم محسوب می‌شدند. به ویژه نامه‌های خضر که به تعاملات دینی و فرهنگی پرداختند، همچنان به عنوان اسناد مهم در تاریخ یهودیت و منطقه شناخته می‌شوند. در دنیای معاصر، خضرها همچنان به عنوان یک نمونه منحصر به فرد از همزیستی دینی و فرهنگی در تاریخ بشر شناخته می‌شوند. آنها نه تنها در زمینه‌های دینی، بلکه در سیاست و روابط دیپلماتیک نیز نقشی حیاتی ایفا کردند. امپراتوری خضرها شاید امروز در بسیاری از کتب تاریخ کمتر شناخته شده باشد، اما تأثیر آنها بر تاریخ منطقه و جهان نمیتوان نادیده گرفت. از سیاست‌های مذهبی گرفته تا روابط دیپلماتیک و تجاری، خضرها برای مدتی طولانی به عنوان میانجی بین دو دنیای مختلف عمل کردند. هرچند که امپراتوری آنها فروپاشید، اما تاریخ آنها همچنان در دل نوشته‌های تاریخی و تحقیقات باستانشناسی زنده است. اگرچه تاریخ خضرها به پایان رسید، اما همیشه بخشی از تاریخ بشریت خواهند بود. بیایید یاد بگیریم که چگونه فرهنگ‌ها، مذاهب و تمدن‌های مختلف می‌توانند با هم در تعامل باشند و جهانی بزرگتر و پیچیده‌تر بسازند.